بینندگان و دوستان عزیز و ارجمند، هنگامی افشار هستم در برنامه رو در رو شنبه 8 بامداد به وقت محلی کالیفرنیا به همراه آقای امیر شهرتی برنامه رو خدمتتون ارائه میدیم. امروز هم هست 4 از ماه جون 2016 میلادی. این باران بهاری قرین رحمت دالاس شده. 2 سالی است که باران زیاد داریم و به قدری زیباست این باران. بعضی ها نمیدانن چرا موقعی که باران میباره دل گرفته میشن، همش آفتاب دوست دارن. ولی من عجیب عاشق بارون. برف زمستون یکی از زیباترین فصلها زمستانه و پریشب وقتی که این باران دیوانه کننده بود، من به یاد انسان خشمگین یا غمگینی که در مرگ فرزندش میگریه و بعد با دلداری اطرافیان اندکی آروم میشه، دقایقی دوباره میگریه و این چنین بود. رفتم در پدیو 1 ساعتی نشستم، فقط نشستم، هوام عالی بود و به طرف این جنگل نگاه کردم. اینقدر این 1 ساعت برای من زیبا و آرامش دهنده بود. کجا میشه یه همچین لحظات زیبایی رو یافت و بدون دغدغه نشست و شکرگزاری کرد مقابل طبیعت. زیبایی سحرانگیز که در ذهنم ثبت شده و مثل فیلم سینمایی در ذهنم دور میزنه موقع خواب. بسیار زیبا. امیدوارم که همه از آنچه که در طبیعت میگذره، چه وقتی خورشید میدرخشه، چه وقتی باران میباره، چه وقتی طوفان میاد، همه اینا زیبا، همه اینا سمفونی های طبیعتن. لذت ببره، فرصت داشته باشه، جایی در ذهن روحش خالی باشه که بتونه پر بکنه با زیبایی های طبیعت. بتهوون وقتی که ناشنوا نشده بود میرفت در طبیعت و به اصوات طبیعت گوش میداد. نمیدونید چقدر صوت‌های زیبایی در طبیعت هست. حالا پرندگان جای خود دارن، ولی در سکوت مطلق از لابلای شاخ و برگ این درختان اینقدر زیبا نواخته میشه و سحرانگیزه. بتهوون سمفونی 9 رو که ساخت، 9 سمفونی بیشتر نداشت. سمفونی خدمتتون میگم، نه پیانو کانچرتو. و سمفونی 9 که از شاهکاراشه و من بسیار دوست میدارم. کر بود خودش، نشنید. به خاطر همون ذخیره ذهنی بود که از طبیعت داشت و برای خودش رو تغذیه کرد و وقتی که دیگه چیزی نمیشنید، زیباترین اثر هنری رو، یکی از زیباترین آثار هنری رو برای بشریت خلق کرد. نازنین دختری که گویا رشته خبرنگاری میخونه از ایران برای من نامه داده و خواسته که حتما نامش رو در برنامه بخونم تا بدونه به دستم رسیده یا نه، اما خبر جالب. با درود و سلام خدمت سرکار خانم هنگامی افشار عزیزم. خانم افشار، خیلی خوشحالم که میتوانم با شما از این طریق باشم. راستش من از بینندگان دائمی برنامه‌های شما هستم و همچنین از خوانندگان کتاب ارزشمند شما. خیلی ممنون، مرسی عزیزم. دانشجو سال آخر حقوق بین الملل هستم و خیلی به حرفه روزنامه‌نگاری علاقه‌مندم. با جمعی از دوستانمان فعالیت‌های مبارزاتی هم داریم و چندین بار هم حراست دانشگاه و جاهای دیگر ما را تهدید کردند.
اما خانم افشار ما نمی نشینیم و در این راه نیازمند کمک شما و زودترها هستیم و می خواهیم که از تجربه شما استفاده کنیم و ما را راهنمایی کنید. حتما از راهنمایی شما استفاده خواهیم کرد برای اینکه مطمئن بشم که ایمیل به دستان رسیده. در برنامه روز شنبه خود اشاره به این ایمیل بنده داشته باشید و در اینجا بگویید که ایمیلم به دستان رسیده، چون یک مرتبه فکر میکردم به یکی از مبارزین ایمیل زدم ولی به نیروهای اطلاعاتی ایمیل زده بودم و برایم دردسر ایجاد کرد. اسمش محفوظ من نگه میدارم، میبوسمتان. خب این که این دختر عزیزم مبارزات رو به همراه دانشجویان نسلا دیگه الان 4 نسل از انقلابه ادامه میدن، کارشون، حرفشونه، شوقشونه، هدفشونه، هیجانشونه. چرا که نه؟ سالم بودن در همینه، در اعتراض کردن، چون بجز اعتراض و فقط نه نق زدن، حرکت کردن به نوعی انسان از آن مواردی که اعتراض میکنه خودش انجام نده. فرضاً زورگویی بده اما خودش زور بگه، تنه زدن، خود رو از ته صف به جلوی صف انداختن بده ولی خودش این کار رو بکنه و خیلی موارد دیگه. اولین قدم این هستش که یک نفر اصلاح بشه و یک نفر خودش انجام بده آنچه بهش ایمان داره که جامعه رو فکر میکنه اینگونه میشود اصلاح کرد و بعد دوستانی که انتخاب میکنه حتما از جرگه فکری خودش هستن، نشبیه هم فکر کنن ولی کن جذب میکنه یا جذب کسانی میشه که هم فکران خودش هستن برای اصلاح جامعه. یکی میشه 2 تا، 2 تا میشه 3 تا، 3 تا میشه این حلقه زنجیر و افکار رو روی هم میریزن، فکرشون رو مبادله افکار میکنن، نظر میکنن و خیلی کارها میشه کرد. من که در ایران نیستم، 37 سال در ایران نبودم، اما از راه دور واقعا ستایش میکنم جوانان ایران رو، این چند نسل که جوانی نکرد و شاید الان اندکی به خاطر تمردها جوانی میکنه. اما واقعیت اینه که در ایران 37 ساله آخوند داره مردم دور میزنه، مردم هم آخوند رو دور میزنن. یک تسلسل، یک به بیراه رفتن. آخوند چون قدرت اسلحه و پول در دستشه، چون اسلحه در دستشه حاکم صندوق پول هم شده، میتونه زورگویی کنه و مردم زور نمیگویند، زور میشنوند، اما یک قدرت عجیب درونی دارند که آخوند از این قدرت میترسه و بعد دنبال راه میگردن، دنبال روش، ترفندهای مختلف. متاسفم از این که جوانان ما برای اینکه بخوان کاری رو پیش ببرن به ترفند متوسل شدن و این ترفند بخشی از خلق و خو و اخلاق و شخصیت اینها میشه آرام آرام. و بعد بعضی اینها که به خارج از کشور میان با یک شوک فرهنگی هم ما در اینجا مواجه میشیم هم اونها. این تعویض و عوض کردن بسیار سخته. هفته گذشته اشاره کردم به این که عده‌ای فکر میکنن که در امریکا برای اینها فرش سرخ پرت کردن و در واقع فکر میکنن امریکا بهشت خیالی آنهاست. من چه پیشنهادی دارم؟ من پیشنهادی ندارم عزیزم. پیشنهاد رو شما بدید، به ما بگویید، ما اینجا باستاب میدیم. هیچ نیازی به اسمم نیست. عکس هایی که میخواید بگیرید از نابسامانی های جامعه، کما که گرفته میشه در فیسبوک ها گذاشته میشه، در دیگر شبکه های اجتماعی و ما بهره میگیریم. من تمام گزارشم از باستاب خود مردمه. در واقع خودم که عکاس نیستم برم عکس بگیرم.
پس آنچه که از ایران میاد ما وظیفه داریم به خاطر این فرصت طلایی تاریخی که در اختیارمون هست تقسیم کنیم و بازتاب بدیم و نازنینی مثل شما که جای دختر یا شاید جای نوه من هست الان در دانشگاه اینقدر برای من زیباست که میگه من شما را همیشه دنبال میکنم. این افتخار من. حتی اگر یک دختر نوجوان یا جوان، خب در دانشگاه چند باید خیلی جوان باشه دیگه، که جذب این برنامه شده و فکر میکنه راهی هست، فکر میکنه حس بودن میکنه، کارهاش ارج نهاده میشه. من در خدمتم عزیزم. ایمیلت به من رسید، ایمیل بزن، دوستانه هر کاری بخواین بکنید، خودتون بدونید کجا براتون خطر نباشه، چون من برای شما بیشتر از اینکه خودتون برای خودتون نگرانین در اینجا نگران. یعنی وقتی یکی میگه من میخوام بیام رو خط صحبت کنم، من دلم میلرزه، میگم من خیالم راحته، در جای آرامی نشستم، در جای بی دردسری نشستم، اما خبر هم خیلی برام جالبه. اما این طفلی ها اگر مورد ناراحتی و یک دردسر قانونی بشن چی؟ خودم هیچ وقت نمیبخشم. باری بنده در خدمتون هستم، ایمیلتونم به دستم رسید. از موضوعات بسیار عصب‌انگیز داخل ایران که متاسفانه بر هیچ جانوری امروز، نه جانور اهلی نه جانور وحشی، در هیچ نقطه از دنیا انجام میدن، کاری است که در ایران با مردمانش میکنن، با زحمت کشانش میکنن. هر کاری بکنه شلاقش میزن، برقصه شلاقش میزن، موشو بزنه کنار شلاقش میزن، مشروب بخوره شلاقش میزن، حبسش میکنه، از کار بیکارش میکنه، دست فروشی کنه. آقا این دست فروش برای چی گرفتیم توهین کردیم بهش؟ این که زندانشو کشیده بود، این که زندانشو کشیده بود، برای چی در ملأ عام توهین میکنید به این؟ میخواید جامعه درس عبرت بگیره؟ جامعه رو دارین کبود میکنیم. بیماری شما تا چه حد، تا مغز یاخته ها و استخوان ها نفوذ کرده که این چنین فکر میکنیم درس عبرت به جامعه میده. اما این که در این 36 سال نشون داده ندادیم. مردم فقط قدری ترسیدن، اونم زیرآبکاهی کار خودشون انجام میدن و بد جوری براتون تله میذارن چپ و راست. این بیچاره، این طفل ضرب و شتم زندانی سیاسی سابق کرد و خب این هم از طریق جمعیت حقوق بشر کردستان به دست ما رسیده. در واقع در ساعت 1 بامداد شنبه 8 خرداد، این هفته گذشته، نیروهای انتظامی جمهوری اسلامی در میدان شهر سنندج به علی ویسی در شهر سنه که خود فروشی میکرد حمله کرده و او را با آزار اذیت فراوان، خشونت و برخورد ناشایست مجبور کردن که وسایل خود را جمع و مالای کسب و کار شود. خب اگر برید سرقت کنه که دستش رو قطع میکنه، بخواد مغازه دایر کنه که ثروت نداره، پول نداره، شغلی نداره، حرفه‌ای نداره، اومده یه گوشه دست فروشی، باید دست فروشی کنه، چاره نداره. الان تو تمام متروهای ایران زنان دست فروشی میکنن. چگونه شکم بچه هاشون سیر کنن، چقدر برن بدن خودشون رو آلوده بکنن و بدنشون رو اجاره بدن، تا چه حد؟ چرا با این مرد باید همسر خودش رو بفروشه برای اینکه امرار معاش کنه؟ به غیر از دست فروشی چه کاری میتونه انجام بده؟ چرا باید مورد ضرب و شتم قرار بگیره و اون مأموری که در خیابان مورد ضرب شتم قرار داده چرا تنبیه نمیشه؟ چرا آگاه نمیشه؟ چرا درس عبرتی نمیشه برای اینکه به همه اینها در خیابان بگن حق نداریم دست به روی هیچ دست فروشی دراز بکنید؟ در اینجا در آمریکا یک بار در نیویورک اتفاق افتاد، چند ماه پیش، یک سیاه‌پوست جنجالی در اومد. رسانه ها، شبکه های اجتماعی، روانشناس ها، تحلیلگران
کلی هم سو کردن پلیس رو. اینطوری نیست که راحت بذارن درن. بله اینجا اتفاق میفته، ولی همینطوری راحت کسی نمیتونه فرار کنه. خب این بیچاره بسیاری از زندانیان سیاسی و مدنی سابق در شرق کردستان برای تامین مخارج زندگی خود مجبور شدن که با کارهایی از قبیل دستفروشی و کارگری رو بیاورن. چون از زندان میان بیرون، کردم که هستن، کردستانم، به زعم اینها سودای جدایی داره، میخواد تجزیه بشه و اینها وقتی که از زندانم خلاص میشن، بله به اینها کار نمیدن، دست فروشی هم میکنن، میزنن. چه باید به گرسنگی بمیرن؟ چه بکنن؟ کشوری که اینقدر ثروتمنده، از زیر میجوشه ثروت، مآخذ و منابع زیرزمینی از رو میجوشه از آثار تاریخی و باستانی. چه کسی در ایران تنبیه نمیشه؟ فقط دزدان بزرگ، جانیان بزرگ، خرد دوست ها برای لقمه. این مرد دستفروش اگر برای لقمه کسی که گرسنه نشه حالیش نیست، ممکنه جانورم تکه تکه کنه بخوره. انسان به حد گرسنگی برسه یه کاری باید بکنه، علف هم میخوره. یک تکه اگر بره نان برداره بعد دستش قطع میشه. و این بچه سیاسی و این رفتار شنی این سرباز هم اینا که دستخون نیستن، اینها تفلی ها، اینها هم دارن میان برای اینکه یک امرار معاشی کنن از مناطق دوردست. آخه بدبختی طبقه زنجیره‌ای شده در ایران. اینها هم یه ده جوانان ناآگاه متعصب مذهبی هستن که اومدن برای دولت کار میکنن، میخواد برای خودش خودی نشون بده. کوچیک بوده کتک خورده، حالا بلند شده میخواد کتک بزنه، اونم در کارش. زور دیگه، قدرت در کار باید با زور بازو نشون داد، با انداختن صدا در گلو نشون داد. چون اینگونه تربیت شده، جامعه رو اینگونه تربیت میکنن. مدرسه نرفته که معلم اینجا میزنه، لط و پار میکنه، به آلت جنسی بچه میزنه، میفرستتش، اینقدر میزنه تا بره بیمارستان. اما اینجا در کشورهای پیشرفته معلم‌ها با بچه‌های شیطان، با بچه‌های نافرمان صحبت میکنن، سیستم دارن، اونها رو حواسشون رو جمع میکنن به بازی، به نقاشی، به قصه گویی، به طوری که بچه‌ها خودشون با خودشون در دنیای خودشون غرق بشن و دست از شیطنت بردارن. ما همه چیزمون با کتک و با زور و خب یه همچین بچه، این سربازی که اومده تو خیابون شغل گرفته دست فروشو میزنه، دولت که الان به این دستور نداده. این دستور فرهنگی، اخلاقی، تربیتی. متاسفانه و کبودی روحی که در این مرد به وجود میاد، شرمی که پیشه، حس شرمی که پیشه خانواده‌اش میکنه، پیش فرزندانش میکنه. و بعد یک خبر دیگه هم هست، من نمیفهمم توی این مملکت چه خبره، که کارگرای آقدره رو شل به شلاق بستن. اینا کار میکنن، حقوق میخوان، دزدی که نکردن، کار کردن، کارخونه گشته، چرخ کارخونه گشته، حقوق میخوان. برای حقوق شما هم جونتو میدی، هم زمانتو میدی، هم باید کتکم بخوری، برای اینکه داری. اصلا این تاریخی، این ماجرایی که در ایران داره اتفاق میفته تاریخیه. و گذاشتن در مورد شلاق طلایی رژیم اسلامی برتر تن کارگران آخدره فراخوان عمومی دادن که واقعا یک اعتراض سراسری از طریق کمیته هماهنگی موقت هلند، خب اینا رو خارج از کشور میکنن. و بعد بله در لندن، در هلند خواستن که مردم اعتراض سراسری بکنن. البته اگه اعتراض سراسری بکنن نمیتونن کاری کنن، ولی همونطوری که یک رو میترسونن بقیه هم ترسوندن. این ترس پدر این ملت رو در آورده.
این ملت رو بیچاره و زمینگیر کرده. ترس ترس ترس. تنها موقعی که میشه با ترس مبارزه کرد، اول مبارزه ترس در درونه. اینی که انسان بگه من دیگه چی دارم از دست بدم، نه اینکه بیگدار به آب بزنه. هزار یک راه و روش هست. در زمان هیتلری هم که یهودی‌ها رو دسته دسته میکشتن، خیلی ها فرار کردن، خیلی ها بلد بودن چه شکلی خودشون رو در جامعه، ولی نسل یهودی از بین رفته بود، خودشون رو نجات دادن. در هر شرایطی، در میدان جنگ مردم باید فکر کنن. هیچ چاره‌ای نیست جز این که فکر رو به کار انداخت و چگونه میشه مبارزه کرد. مبارزه با خشونت هم با اینها نمیشه، چون اینا قوی‌ترن. با دست خالی نمیشه جلوی توپ و تفنگ رفت و مشت گره کرد، اما میشه ذهن رو گره کرد و راه گذاشت. هزار یک روش نافرمانی است، نه اینکه اتوبوس‌ها رو تیغ بندازن، به مال و اموال مردم لطمه بزنن. وقتی که آقا صحبت میکنه تلویزیون‌ها رو همه ببندن، رادیوها رو همه ببندن. این گونه خیلی راه ها هست، ولی اینکه باز همه میرن تو این صندوقای سر هر چهارراه صدقه میندازن برای یه عده دزد که این صندوق‌ها رو اجاره کردن تو هر محله و این همه پا به رهنه و گرسنه را میره مثل این دستفروش بیچاره. نمیشه کاری کرد، پیش نمیرود. متاسفانه هر کس باید این بلا مثل که سر خودش بیاد تا دشمن رژیم بشه، تا بفهمه چی داره بر سر فرزندانش میاد، بر خودش میاد، یا یک مقدار به چند ماه حقوقش قطع بشه، اجارش عقب بیفته. آیا این که میگوین 60-70% زیر خط فقر هستن، 90% مردم ناراضی، اگر درست هست پس چرا هنوز اینها تلویزیون رادیو تلویزیونهاشون اینقدر بیننده داره، نماز جمعه هاشون اینقدر بیننده داره، مساجدشون اینقدر هم که نمیرن پاتیل قیم پلو بگیرن. عبادت رو در 4 دیواری خونم میشه کرد. مگه بودایی ها، مگه هندوها جز در گوشه خونشون عبادت در جای عمومی در خارج از کشور بیشتر مود شده، تمپل درست میکنن، اینم برای جذب خارجی ها خیلی هم خوبه. ولی عبادت و هر کسی جانمازش، هر کس گوشه اتاقشه، ذهنشه. متاسفانه به غیر از نسل جوان که هر روز خوشبختانه بیشتر پوست میندازه، آگاه میشه و دنبال شیوه های مبارزه میگرده، یه خورده پا به سینک میذاره ترسون میشه، مومن میشه، فکر میکنه دیگه باید بریم دنیا حالا نکنه. اینو درست میگه. یک پارتی بوده، 35 دختر و پسر تحصیل کرده از دانشگاه فارغ التحصیل شدن، جشن فارغ التحصیلی گرفتن، خوششون باشه، مبارکشون باشه، اما ریختن و دادگاه تشکیل دادن، بیکارن ها. و هر کدومو به 99 ضربه شلاق محکوم کرده و بلافاصله حکم شلاق بر من. یه عکسی هست نفرستادم. البته این دختر یکی از دخترها بعد از این که آمده پشتش رو عکس می‌رسم، وحشتناکه. پوستش برای تمام عمر زخمی و جا میذاره، بدن این زن، روحش، وجود، آخه جنون و دیوانگی و جنگلی وحشتناک از حد هم گذشته. اینها از درندگان وحشی ترن. ما میگیم درندگان وحشی. یک گوریلی، اون هفته شنیدید چند روز پیش یک گوریلی یک بچه 3 ساله‌ای رو در باغ وحش سینسیناتی در امریکا افتاد تو آب، فنس نداشت، حفاظ نداشت، محافظم نبود، مادرم چند بچه دیگه بودن، یادش رفت این بچه 3 ساله افتاد تو آب.
گوریل دیدیم، من تو فیلم ها دیده بودم به این با عظمتی، اما اومد بچه رو گرفت. همه وحشت کرده بودن به محض اینکه بچه رو پشت پیرنش گرفت و چرخون دور آب، گارد وحشت کرد و کشتن گوریل رو که اعتراض بلند شد. حالا من این قضیه رو به گونه دیگه دیدم. من فکر کردم گوریل داره اینو نجات میده بچه رو، چون در آبی که گوریل هست عمق هست و وقتی یک بچه 3 ساله در اون آب میفته احتمال غرق شدنش هست، به ویژه که آب سردم هست. اگر به اون فیلم دقت کرده باشین، این گوریل این بچه رو میگیره و بچه شروع میکنه اول به گوریل بازی کرده، اینم نگاش میکنه، بچه رو میچرخونه، لباسش رو میگیره، بدنش رو نمیگیره، دستش رو نمیگیره، پاش رو نمیگیره، سرش رو نمیگیره به چرخونه. اگر فکر میکنن همگان که قصد کشتن بچه رو داره، پیرهنش رو اول از جلو میگیره، بعد میاد پشت پیرهن، یعنی فهمیده که اگر شاید از جلو یا بغل بگیره، این پشت بدن بهترین جاست که میشه، محکمترین جاست که میشه یکی رو کشون بدون که بهش لطمه بخوره. بعد از اینکه بررسی میکنه، پیرن بچه رو از پشت میگیره و بچه رو میکشونه. حالا اگر شاید به هر حال نمیتونستن ریسک بگیرن که این قصد داشته بچه رو بپوشونه به یک باره، یا اینکه میخواسته این رو بیاره به تحویل مادر بده، چون چند سال دیگه این اتفاق افتاد مشابهش. و گوریل بچه رو آورد گذاشت تو بغل مادر، البته اون تو آب نبود، تو قفس بود. و این جریان ما وقتی میگیم درنده، این گوریل درنده بوده، انسان رو میدره، نگهبان خودش رو، کسی بهش لطمه بزنه همه گوریل. چگونه فرزندان ایران رو با دست ایرانی وسط، به خاطر اینکه جشن فارغ التحصیل گرفته، میبرن و اینطوری بهش شلاق میزنن، تنبیهش میکنن و کسی هم نیست صداش در بیاد. حالا اگر این شبکه‌های اجتماعی نبود هیچ کس با خبر نمیشد. چگونه اینها مورد مؤاخذه قرار نمیگیرن؟ چگونه برای هیچ کس هیچ جزای تا قانونی نیست، هیچ مجازات قانونی نیست؟ این ماجراها خب دیوانه کننده است، انسان دیوانه میشه. یه خدمتتون یه موضوع رو بگم. من هفته گذشته در مورد آخوند صحبت کردم که اون آخوندهایی که میان تو خیابون تاکسی میخوان سوار شن، راننده تاکسی نیش ترمز میزنه، اما بعد با قهقه پا رو تا این راننده آخوند میاد در رو باز کنه، پا رو میذاره رو گاز و میره و اینها ویلون و سرگردون توی آفتاب وسط خیابون، همه تو ماشینا میخندن. اینها آخوندهای فقیرن، اینا درصد بسیار پایینی هستن. اونطوری که آقای مسعود حاتمی بعد از دیدن این برنامه برای من نوت گذاشتن، این هستش که این خیلی جالبه که گزارشونشون خب وارد هستن به قضایای داخل ایران. میگوین که تعداد آخوندهای فقیر خیلی کم از خانم افشار، یعنی اگر قبل از انقلاب ممکن بود 2-3% آخوندها پولدار باشن، کسانی که به طور موروثی خان و بزرگ منطقه بودن و دستشون دهنشون میرسید، یا روحانیان کله گنده که بروبیایی داشتن. حالا این نسبت کاملا برعکس شده، جز طلاب جوان که هنوز جذب پست و مقامی نشدن و لفتولیس راه بیندازن، یا آخوندهای پیر و پاتال که سواد درست و حسابی ندارن. به غیر از این دو گروه که فقیرند، تقریبا همه وضعشون خوب است. ما راجع به این فقیرها میبینیم تو خیابون چوب و اینا میخورن از مردم، اینقدر نفرت انگیز شده این پاره. خب دیگه این فقیرها البته هر کی حق داره هر پوششی میخواد بپوشه، ولی یه جورایی دیگه چوب باید بخورن دیگه، اینه دیگه، دور زمونه اینه. یه موقع مردم بی حجاب میمدن رو سرشون، خیلی نمازم میخوند طرف، خیلی هم موافق شاید آخوندم بود، اسلامم بود، اما رو صورتش اسید میپاشیدن، موشو میکشوندن، میبردن دادگاه انقلاب، زندانش میکردن. حالا همین کار رو دارن، حالا بگیم آخوند خوب، همون 2%.
با اونها هم تو کوچه خیابون دارن انجام، زمان است دیگه، کارش نمیشه. گهی زین بپشت و گهی پشت بزین. یعنی این سیاست خود حوزه های علمیه هست. آقای مسعود حاتمی افزر که هر سال فقط یک عده معدود را جذب میکنند که دست زیاد نشود، وگرنه با این ملت مصلحت طلب و ابن وقت ایران که ما میشناسیم، نصف مردان ایران تا به حال آخوند شده بودن که بقیه عمر را راحت زندگی کنند. و پس دیگه خیلی از دانشگاه هاروارد سخت‌تر شده، کنکور داره، کنکور هیچی، کنکورش نمیتونم، پارتی خیلی بالا شده کنکور الان برای رفتن به طلبه شدن، رفتن تحصیل طلبگی کردن دیگه. دانشگاه بسیار بزرگ و با پرینستون و هاروارد و دیگه دانشگاه های مهم انگلیس اینها دارن مبارزه میکنن، مقابله میکنن، رقابت میکنن. این هم جریان آخوند شدن در ایران. یه موقع در به دنبال بچه طلاب میگشتن، حالا هر کسی رو به قول بیننده و شنونده عزیزم راه نمیدن، چون دست زیاد شده، دست رو دست شده. خب اینم خبر جالبی بود که ما بفهمیم که در ایران چه خبره. من ماجرای گوریل رو براتون گفتم، ماجرای رفتار حس مردم در کشورهایی که تربیت شدن، از کودکی در کودکستان، در دبستان، در دبیرستان، در کانون خانواده، در برنامه‌های رادیو تلویزیون، مطبوعات، در کانون‌های فرهنگی و اجتماعی که برای اینها میذارن، اینها عاشق و ترحم نسبت به جانوران، حیوانات بزرگ میشن. اصلا در اینجا اگر گفته بشه حیوانی کشت، باور کنید حتی شما حشرات دیگه حدی مردم چاره ندارن که سمپاشی میکنن، چون زندگی رو داغون میکنن، چون بعضی از این حشرات شما رو میزنن و میکشن، اون چاره نیست. ولی در محدوده خودشون کسی به اینها کاری نداره. برای خرگوش ها هویج میریزن، سیب میریزن، برای گنجشک‌ها همه دانه میریزن. کسی تیرکمون نداره بزنه گنجشک رو بکشه. کسی این پرندگان مهاجر که میان، کسی اینها رو شکار نمیکنه بره خورش فسنجون درست کنه. بهترین فضا رو درست میکنن که اینها لذت ببرن، براشون دانه میریزن. حتی اگر در جایی خود محل، یعنی شهرداری یا اون کامیونیتی محل به اینها دانه میده، علامت میذاری ندیم، ما به اینها رو تغذیه خودمون میکنیم. این میپرستن مردم اینها رو. اینها زندگی انسان ها هستن. انسان مثل برگ و گل و گیاه با انسان زندگی میکنن. و میخوام تربیت رو بگم. حالا در ایران که سگ‌ها رو ما کوچیکی بودیم گفتن سگو سنگ بزن، بیچاره‌ها پارس میکردن، میمدن گربه رو بزن بکش، بزن بنداز تو دوری، ببرش سیبیلش هم بزن، ببر بنداز تو کجا. بیچاره اینم به سیبیلش نگاه میکرد یا هر چی، نصف شب برمیگشت خونه، هر جا میبردی. آدم‌ها یادشون میرفت کجا رفتن، اینو انداختن چند فرسخی برمیگشت. و این رفتاری که ما از پرنده تا این با ترحم‌ترین موجودات یعنی سگ داریم و تا خود انسان، خب همه اینها وقتی که به حیوان ترحم نشه به انسان ترحم میشه. میخوام یک نمونه رو بهتون نشون بدم. این فیلمشو کاش میدیدید، احتمالاً خیلی هم دیدن. در یک کشور اسپانیایی زبان یک سگی ولگرد که در ایران ما اگر ببینیم میگیم این تراخم داره، این اصلا باعث پراکندگی مرض به جامعه میشه. گره بیچاره، استخونیه، لح لح میزنه دور خودش، کسی به این اعتنا نمیکنه. امی جان این عکس‌ها رو نشون بده قربونه. این سگ، نه اون قبلشو، آره این گروه. بعد این دختر پسر جوون میان ببینیم این سگ رو مثلا همه جاش گره، آدم میترسه بهش نزدیک شه و تمام بدنش رو یک
تکه های از چرک و از بس که خودشو به خاک مالیده برای اینکه زیر خاک شاید بتونه دانه‌ای، علفی، چیزی به دست بیاره، ببینید تمام پوست این تکه تکه سنگ شده. این دختر پسر میاد به این یک لقمه میدن، این نمیدونید با چه ولعی میخوره. بعد این رو میبرن خونه، میبرن حتما بردن بهش گازه، بردنش دکتر، بهش تزریق کردن، معاینش کردن، میارن خونه مثل بچه تو وان خودشون تمیز میکنن، دونه دونه سنگاشو در میارن، دونه تمیزش درستش میکنن و بعد صحنه آخر، من نمیدونم بعد از چند ماه این سگ میشه یکی از خوشگلترین و پرپشمترین و زیباترین سگای رو کره خاکی که حالا همه خواهانشان. حتما این دختره ببینید با چه عشقی بهش نگاه میکنه. و بعد این در شوهای اسپانیش آمده، ببینید چقدر این سگ زیبا شده. شما فکر میکنید این سگ اگه بهش محبت هم نمی کردن تا آخر عمر همون لقمه نانی هم که بهش میدادن جونشو بر صاحبش میدن. فکر میکنید برای این زوج جوان که شاید عاشق هم هستن، عاشق هم این زوج، ولی این سگ عاشق تر با اینها هست. یعنی ممکنه این زوج روز بینشون اتفاقی بیفته، کلکی به هم بزنن، کاری رو دور از چشم دیگری انجام، ولی این سگ جونشو برای این دوتا خواهد داد. چه بسا اگه این دوتا هستن جدشن ممکنه سکته کنه. میگه یه لقمه به من بده، من کوچیکشم، حالم خوب بشه، تا آخر اون مخلصتم. چگونه همچین موجودی رو، موجودی دیگه در ایران میکشن، میرن محلش آتیش میزنن، میگن نجسه. میدونید چرا اسلام گفته سگ نجسه؟ حتما میدونید، اگر نمیدونید بدونید که خب پیامبر اسلام تشریف میبردن برای راهزنی، برای سرگردنگیری، برای چپاول، حمله کردن به هنگام خواب مردم. اون خانه هایی که خانه که چه از کنم چادر بوده دیگه، سگ ها در ایران پاسبانی میکردن و وقتی صدای بیگانه رو میشنیدن پارس میکردن و بعد اهل چادر بیدار میشدن. به هر حال مردها یک شیوه هایی داشتن، برای چوبی داشتن، خنجری داشتن. بشر از کودکی، کوچکی، از قدیم الایام، از عصر غارنشینی باید از خودش حفاظت میکرده. اسلحه و تفنگ و فشنگ نداشتن، اما یه شیوهی داشتن برای اینکه اینا آماده باش میشدن دیگه. زناتون بلند میشدن، شبیخون بهشون زدن، حواسشون داد و مردا سنگر میگرفتن، به هم دیگه خبر میدادن، خودشون قبیله میشدن، خودشون لشکر میشدن و بعد لشکر اسلام باید فرار میکرد. میبخشیدن واقعیت. و بعد پیامبر اسلام دیدن هر قبیله‌ای که سگ دارن، سگ رو به عنوان پاسبان خودشون نگهداری میکنن، فرمودن که سگ نجسه و اسلام حرام کرد. سگ کشی آغاز شد مثل انسان کشی. این هستش که سگ قدیمی ترین دوست انسان. چرا هنوز نتونسته زبانشو بیاموزه؟ میاموزه، میفهمه ولی تکلم نمیکنه. این سگ یار انسان، ناجی بشریت، این حرام شده نجس از طریق اسلام. پیامبر به دلیل اینکه لو میرفتن دستشون بود، اگر همه این کار رو میکردن نمیتونستن کشور گشایی کنن. شاید قبیله میرفتن دیگه، قبیله اگر همه این سگ ها رو نمیکشتن، سگ حرام نبود و اونهایی که مسلمان شده بودن قبیله بعدی رو به خاطر که سگ داشتن اونا نمیرفتن سگ های اونا رو بکشن، شاید اسلام به این شکل پیشرفت نمیتونست کنه. اینه که سگ رو دیدن بزرگترین سلاحشه، سلاح انسان است، اون رو حرام کنن و این موجود رو حرام کردن. متاسفانه این فرهنگ به قدری در کشورهای مسلمان جا افتاده که فرزند افغانستان نه تنها با سگ، با خروس، با شتر، با تمام حیوانات
با خشونت رفتار میکنن. تربیتی که اینها رو میکنن تربیت خشونت آمیز با سگه، با جانورانه. اصلا جانور با جون هم نمیافتن، اینا با هم بازی میکنن. طوری این جانوران رو، حیوانات رو از کوچکی تمرین میدن برای اینکه تفریحشونه که اینا شاخ به شاخ بشن، بزنن، بکشن هم دیگه رو و اینها شادی کنن، لذت ببرن، افتخار کنن. و متاسفانه یک شخصی هست به نام آقای سعید عظیمی افغان، از دوستان فیسبوک منه و بسیار من رو آشنا میکنه با موقعیت داخل افغانستان. میگه سرگرمی و تفریح بسیار مردم مؤمن مسلمان خداگو و خداجو افغانستان، خداجو، آدم جنگی، سگ جنگی، گاو جنگی، مرغ جنگی، کپک جنگی، کبوتر جنگی، شتر جنگی و بز و گوسفند جنگی و ایناست. اما محبوب ترین و دوست داشته ترین سرگرمیه بسیار از مردم افغانستان آدم جنگی و سگ جنگی است. اصولا مردم افغانستان هرچی جنگی رو دوست دارن و اگر سگ و گاو و گوسفند برای جنگ نبود خودشان به جان هم میافتادن نه آدم جنگی میکنن. خب خوبه که توسط هموطن افغانمون، هم برادر افغانم دارم میکنم، خودم این رو نمیگم. اصولا مردم افغانستان هرچی جنگی رو دوست دارن. خب میگه خودشون، بعد میگوید و بدون جنگ راحت نیستن و آرامش ندارن. یعنی آرامش و خوشی آنها در جنگ است. جنگ هم هرچه جنگی در باشد مسئله این نیست، فقط جنگ باشد. و بعد فرمودن آدم های بیکار یا آدم هایی که در کار پرورش و خرید فروش خروس و سگ های جنگنده هستن، آیا این آدم ها از همان هایی نیستن که در خانه به جان زن و اولاد خود میافتن و گوش و بینی آنها را میبرن و حتی جانشان را نیز بی پروا میگیرن و دست آخر در محاکم مردسالار افغانستان بیگناه اعلام میشوند؟ در خبرها و گزارش‌هایی از گوش و بینی بریدن ها را دیدید و خواندید. خروس جنگی ها و سگ جنگی ها را ببینید و قضاوت کنید. ببینید در افغانستان هم چه وحشتناکه این مسئله رفتار با جانوران. و بعد همین شخص چند خبر گذاشته در مورد اینکه خرید و فروش دختران در افغانستان با بز و بزغاله، گاو و گوساله در افغانستان. یعنی اینقدر فقیرن گاه مردم که دخترانشون رو در ازای گرفتن بز و بزغاله که بدونن شیر بگیرن ازش، از شیرش پنیر بگیرن، نمیدونن بچه به ازای بزغاله گوشتشو بخورن، دختر خودشون رو میفروشن. براشون ارزش شکم چند بعد شکم رو داره دختر در افغانستان. اینا هیچ نیست جز مشکل این مسئله مذهب که مهم نیست، همه چیز تو بده در راه خدا. این ایمان چیز خوبی است، ولی به قدر اینها اگر با فرهنگ ایمان جلو بره، نه اینکه تمام فرهنگ بشه اون ایمان به جای غیب و یک پیامبر دروغگو. و این متاسفانه یکی از مشکلات بزرگ و لاینحل که گریبانگیر بسیاری از زنان و دختران افغان شده، هنوز به راهی حل میگه پیدا نشده. این دخترها رو نشون دادیم، دخترای بیچاره رو. حالا دیگه میدونین احتیاج به این هم نیست. اجازه بدید در پایان خبر خوش بدم از یک جوان نازنین ایرانی، خبرنگار، عکاس که کارش داره میدرخشه. در یونان یک فیلم مستند ساخته از پناهندگان رو در رویای زندگی شبکه یونان نشون داده، باهاش مصاحبه کردن تلویزیون و الان کارهاش و عکساش وقتی که برای من فرستاد که آلبوم عکسم ببینیم، دیدم عجب عکاسی زیباییش. 2 عکس هست از این نازنین مرتضی جعفری. ببینید این بچه فراری، این چون فکر کنم بین مرز اون یونان هست تا مقدونیه که مردم میخوان بیان به اروپا، این چادرهای اونهاست، چون در اونجا هم مشهور شده و از اونجا خیلی صحبت میکنه. ولی بچه های سوری، شاید یه بچه سوریه، شاید چهرش این گونه است. ببینید چقدر این گویاست، روی سنگ و هیچ امکانات نداره، چادر و بیابان و ناکجا آباد. این بچه نشسته با مداد رنگی داره نقاشی میکنه، داره مینویسه، داره میآموزه.
عشق به آموختن. و بعد عکس دیگر از همون منطقه جلوتر، دختری که بزرگتر از اون هست، شاید خواهر حالا ممکنه خونی نباشه، به هر حال هموطنش. ببینید ضمن اینکه سرش انداخته پایین، غم و تفکر و ناامیدی و گیجی و سرگردانی از همین عکس پدیداره. و بعد در عقب میبینیم پسر کوچکی از چادر سرش رو برده بیرون، با چیزی در دستش بازی میکنه. و بعد چادرهای دیگر، یک عده خوابن و ملافه ها و لباس هایی که آویز بر تناب این چادرها برای اینکه خوش بشن، سنگ و علف و چی بگم. این نویسنده، فیلمبردار، عکاس، هنرمند جاودانه میکنه هم غم انسان رو هم شادی انسان رو، و با کار و با آثارش، با خلقیاتش میتونه جامعه رو اصلاح بکنه. دست مریزاد آقای مرتضی جعفری، باز در مورد کارهاش باهاتون صحبت خواهم کرد حتما. یک خواستم اگر پیداش کنم، چند هفته است میخوام یک سروده کوتاهی رو، یک نوشته کوتاهی رو از هما ماهر از ایران بخونم. هما ماهر می نویسد: زنان هر سرزمینی به گونه‌ای مورد خشونت قرار می گیرند و زنان ایران از طرف مذهب، از طرف عرف، از طرف قانون، از طرف حاکمیت، از طرف مجلس و از طرف خودشان مورد خشونت قرار می گیرند. نوشته کوتاه، اما این جمله آخر که زنان از طرف خودشان مورد خشونت قرار میگیرن، یعنی تمام اون خشونت‌های قبل که خانواده، دولت، خودشون تربیت میشن، نمیتونن خودشون تربیت کنن، بعد خودشون مورد خشونت قرار میگیرن. با مردی آمیخته میشن که خشونت رو میپذیره، نمیتونه مقاومت کنه. با بچه هاشون خشونت میکنن، اجازه میدن بهشون اجحاف کنن. مثل اون دختر نازنین اول برنامه، دختر دانشجوی نازنینم که گفته ماها یک عده دانشجوی حقوق هست دانشگاه و ما یک عده مبارز هستیم، نیستن. ما زنان میخوان مورد خشونت خودشون دیگه قرار نگیرن، مبارزه کنن، چون راه گذر هست. همون گونه که طول تاریخ زنان جهان راه گریز رو خودشون فراهم کردن. ولی اگر گذاشته بودن به عهده یا قانون یا دست آقایون که اینها رو مورد خشونت قرار میدادن، زن هنوز در پستوها بود. در همین غرب زن نه در اداره بود، نه معلم بود، نه مخترع بود، برای سیاست میرفت. هموطنان عزیزم، وقت امروز به پایان رسید. از توجه شما بسیار سپاسگزارم. از امیر شهرتی گرامی، تا شنبه آینده 8 بامداد مراقب خودتون باشید. خدای طبیعت نگهدارش.